اعتقاد که گذشته چراغ آینده است بسیار اعتقاد نادرست و خالی از هر گونه کارسازی است. گذشته چراغ آینده نیست. اون آینده‌ای که بخواد از گذشته خودش رو منعکس بکنه و به ظاهر از اون گذشته درس یاد بگیره و بخواد یک به ظاهر آینده جدیدی رو به وجود بیاره، در واقع هیچ چیزی جز همون گذشته نیست که صرفاً خودش رو بزک میکنه، خودش رو از زوایای به ظاهر متفاوتی در حافظه کلیت به اصطلاح اون ذهنیت انسانی، اون آگاهی ها منعکس میکنه. آینده هیچ چیزی جز گذشته نیست. این حقیقت باید کاملا آشکار بشه که انسانیت، تمام تاریخ انسانیت تکرار یک ماهیت و اون بازم میگم ماهیت زور، قلدری، کنترل، مالکیت و سلطه هست. شما نگاه بکنید همین اتفاقاتی که در این چند ماه اخیر بین فلسطینیان و اسرائیل داره اتفاق میفته. ببینید چقدر راحت هزاران هزار انسان دارن کشته میشه، اونم به شکل بسیار فجیعی و همه دارن داد میزنن از نمیدونم جنایت و آدمکشی و نسل‌کشی و نمیدونم قتل عام و همه دنیا دارن وراجی. اونی که باید بکشه داره میکشه، اونی که باید قتل عام بشه داره قتل عام میشه و اون جنایت هایی که باید انجام بشه هم داره انجام میشه و هر کسی هم شعار میده که باید اینطور بکنیم، اونطور بکنیم، اینطور بشه، فلان بشه، بهمان بشه، ولی عملاً هیچ چیزی جز تکرار جنایت انسانیت در ماهیت زور، قلدری، کنترل، مالکیت و سلطه هیچ اتفاقی دیگه نمیفته. اصلا مهم نیست که حالا شما از حقوق بشر بگید، دموکراسی بگید، نمیدونم کشورهای غربی رو نگاه بکنید، خیلی راحت دارن خودشون جنایت میکنن. خودشون اگر جنایت نکنن با جنایتکارا شریکن. دیگه واضح و مشخصه، خودشون هم میگن یا کاری نمیتونیم بکنیم، همینی که هست. از کنترل ما خارجه. یعنی چی از کنترل ما خارجه؟ یعنی اینکه حتی اگر ما هم به ظاهر بخوایم که انسان‌های با عدالتی باشیم، بخوایم حقوق انسانی رو رعایت بکنیم، ما حتی اگر به قول معروف سینه‌هامون به درد میاد که این بچه‌های کودک و زنان فلسطینی دارن قتل عام میشن، کاری نمیتونیم بکنیم به خاطر اینکه این چیزی هست که هست. خب این نشون میده که گذشته هیچ چیزی جز همین حال نیست و این حال همون گذشته است و به طور حد آینده هم همین گذشته خواهد بود. چرا ما مثلا میایم فیلم‌های مثل فیلم جنگ ستارگان درست میکنیم؟ چرا فیلم جنگ ستارگان این همه بیننده داره و میان مثلا چندین اپیزود ازش چندین سریال ازش درست میکنن؟ این همه اسباب بازی، این همه صنایع فقط حول محور جنگ ستارگان، جنگ آینده داره از همین امروز منفعت زایی میکنه. چرا ما اینقدر به قول معروف اینقدر علاقمند و غرق شده در این تضادها و تناقضها و این جنگها هستیم؟ به خاطر اینکه آینده ما در جنگ ستارگان هیچ چیزی جز گذشته نیست. آیا این گذشته، جنگ‌های گذشته، جنگ جهانی اول، جنگ جهانی دوم و تمامی جنگ‌های دیگه‌ای که تمام تاریخ انسانیت از زمانی که تو غارها می نشسته و با
استخون نمیدونم لگن الاغ بر سر همدیگه میکوبیدن و سر همدیگه رو له و لورده میکردن، تا الان که دارن این همه بمب بر سر همدیگه میریزن، از جنگ اوکراین و جنگ اسرائیل بر علیه فلسطین و جنگ‌های دیگه، جنگ آمریکا و انگلیس با این حوثی‌های یمنی. چرا اینا استاپ نمیشه؟ چرا ما از گذشته درس یاد نمیگیریم که آینده به درک که حال بهتری داشته باشه؟ به خاطر که حال آینده وجود نداره. حال آینده هیچ چیزی جز همین گذشته نیست. تمام تاریخ انسانیت در تمام حیطه‌های اندیشه‌های انسانی هیچ چیزی جز تکرار تمامی این تضادها و تناقض‌ها به دور محور مرکزیت یافته زور، قلدری، مالکیت، کنترل و سلطه نیست. بقیه همه حرفه، همه فقط یه لقبه. دموکراسی، عدالت، آزادی، برابری، مساوات. کجا؟ خود تو به عنوان یک انسان با خودت نمیتونی از گذشته خودت درس بگیری که آینده بهتری داشته باشی. آینده خود تو در اون چیزی که هستی تکرار میشه. به خاطر همین در تا آخرین لحظه نفس کشیدنت هیچ وقت نمیتونی از این بار اسارت خارج بشی. نمیتونی بگی حالا دیگه من نمیدونم خنده شدم، گریه بودم خنده شدم. تو چطور میتونی گریه‌ای باشی که حالا بفهمه که خنده شده، در صورتی که خنده شدن تو نمیتونه خارج از فهم گریه بودن اصلا به خودش اسم خنده بده. حتی اون آقای مولانا هم خودش رو در خودفریبی کامل قرار داده بود. کجا اندیشه های عرفانی ما تونسته ما رو نجات بده؟ کدامین اندیشه های عرفانی ما در حافظ و سعدی و مولانا و شمس و خیام و هر کسی دیگه کجا تونسته ما رو مردمانی کنه که دیگه از گذشته دست برداریم، قطع رابطه بکنیم و اینکه حالا حالی داشته باشیم کاملا متفاوت، دگرگون شده، متغیر شده؟ اساساً تغییری ممکن نیست. برای اینکه شما فکر کنی حالا خنده شدی دیگه گریه نیستی، حالا با عدالت رسیدی دیگه نمیدونم در نابرابری نیستی، خب همواره باید در اون گذشته اون معنیزایی رو تداوم بدی که بتونی به این معنی، به این مفهوم هم معنی بدی. به خاطر همین جنگ‌های دیروز جنگ‌های حال و جنگ‌های فردا هستند و این جنگ‌ها هستند که انسانیت رو همواره به معنی خودش در می‌آورد.